سلام دوستان، تو این قسمت میخوام آموزش نصب اپلیکیشن و برداشت کمیسیون از زیر مجموعه ها رو آموزش بدم. سوال زیاد شده بود، منم تو قسمت قبلی اینو توضیح نداده بودم. اگه جزئیات دیگه هم باشه بهتون میگم. اول از همه نصب اپلیکیشن رو بهتون میگم. برای نصب اپلیکیشن باید بریم تو قسمت این بالا یه چرخ دنده هستش، اینو باید روش کلیک بکنید. اینجا نوشته شده دانلود اپلیکیشن که اینو روش میزنی و اپلیکیشن نصب میشه. من چون اپلیکیشن نصب کردم میرم تو قسمت اپلیکیشن. خب قبل از اینکه وارد برداشت کمیسیونا بشیم یه مورد دیگه ساینین نام رو من دوباره تذکر میدم. شما هر روز روی این مورد کلیک کنید و اگه بهتون اون روز برداشت نکرده باشین برای اون روز یک مجوز برداشت میده. من الان برداشت کردم اینو. من فکر میکردم اوایل 6 روزه فقط، ولی متوجه شدم الان تا 9 روزم برای من اومده. خب میریم تو قسمت برداشت کمیسیون. دوستان برای کمیسیون ها باز میریم تو قسمت اینجا میرین روی اینوایتد و اینجا رسیو رو میزنین. حالا من $24 که اینجا برداشت کردم، رسیو رو بزنم این میاد داخل قسمت بالانس هم. به همین راحتی بالانس هم که دیگه برداشت میتونی بکنین. گفتم خدمتتون ما قسمت سرمایه گذاری و اینوایتتمون رو میاریم تو بالانس و اینجا از بالانس هر چیزی که خواسته باشین میتونیم برداشت کنیم. بازم برداشت رو میگم اینجا تو داخل ویدراو میزنیم. من اینجا دوباره دور این بکشم، ویدراو رو میزنیم و اینجا ماکس این که اینجا وجود داره رو اگه میخواین تمام پولی که هست بکشین بیرون، اگه نه مقدارش رو کم و زیاد میکنین. این قسمت هم که آدرس کیف پولتون رو میذارین، اینا رو یادداشت میکنید. الان تقریبا مشخصه دیگه، $21 از $24 به دست من میرسه. مورد دیگه هم که اگه خواسته باشم بهتون بگم، یکی جزئیات تیمتونه که میتونین برین داخل خدمتتون بگم که دیتیلز اینجا توی تیم دیتا اینجا جزئیات تیم رو نشون میده. لول 1 مثلا چند نفر عضو شدن، چقدر در شارژ کردن، چند نفرشون وی آی پی دارن. مثلا الان از 6 نفر 3 نفرشون وی آی پی داره، همشون ندارن. لول 2 من مشخص میکنه لول 2 350 نفر واریزی داشتند و 5 نفرشون وی آی پی هن و درآمد منم نشون میده. از اینجا هم درآمدم رو نشون داده. در نهایت لول 3 28 نفر و 1000 نفر $1000 شارژ کردن. 16 نفرشون لول دارن، لول وی آی پی دارن. این مورد دیگه توی این قسمته که شما وقتی واردش بشین میتونین جز به جز تیمتون رو مشخص کنین که یعنی ایمیلشون رو ببینین و که کدومی وی آی پی داره، کدومی که وی آی پی پول نریخته. تو این قسمت هم مشخص میشه. انشالله موفق و پرسود باشید.